ثریا تو خاطراتش فاش کرده که ارنست پرون مرد مورد اعتماد شاه وارد خصوصی ترین لحظات زندگی اونا شده بود و سوالات عجیبی در مورد رابطش با شاه میپرسید. اما ماجرا اینجا تموم نمیشه. او همچنین در کتاب خاطراتش به اسم کاخ تنهایی درباره رابطش با اشرف و شمس و همچنین رابطه رضاخان و دختراش پرده برمیداره که اتفاقات جالب و هیجان انگیزی رو بیان میکنه. پس تا انتهای این ویدیو همراه ما باشید. ویدیو رو لایک کنید، کانال رو سابسکرایب کنید و زنگوله کنارش رو فعال کنید. ملکه ثریا دومین همسر شاه ایران در کتاب خاطراتش یه جاهایی حسابی از ارنست پرون مشاور شاه گله کرده بود. پرون فقط یه دوست معمولی برای شاه نبود. او برای صحبت به اتاق شاه میرفت و رابط شاه با سفارتخانه‌های انگلیس و آمریکا بود. بعد از عروسی من با شاه، پرون تلاش میکرد توی کارهای ما دخالت کنه. مدام به اتاق من میومد و مسائل خصوصی رو پیش میکشید تا اینکه یه شب پاشو از گلیمش درازتر کرد و درباره رابطه جنسی من و شاه سوالاتی پرسید. دیگه نتونستم تحمل کنم. با عصبانیت گفتم مثل اینکه یادت رفته با کی داری حرف میزنی. اونم با قیافه‌ای در هم از اتاق خواب بیرون رفت و از اون شب به بعد دشمنیش با من شروع شد و تمام قدرتشو به کار گرفت تا زهرشو به من بریزه. من شنیده بودم که در دربار پهلوی زنها قدرت بسیار زیادی در تعیین سیاست کلی کشور دارند. زنهای دربار اگرچه رسما حقی نداشتند، ولی عملاً برای اجرای نقشه‌ها و رسیدن به هدفهاشون در به کار بستن انواع مکر و حیله‌ها مهارت زیادی از خود نشون میدادن. در روزهای اول بعد ازدواجمون به نظر می اومد در میانه حکومت زن سالاری قرار گرفتم که حکمران واقعی اون تاج الملوک ملکه مادر بود. البته بعدها فهمیدم تاج الملوک از نظر استراحت مقام اول رو داره، چون ساعتها با اطرافیانش کنار بساط چای لم میداد و غیبت میکرد. او از روز اول از من خوشش نمی اومد. منم هیچ وقت حال و حوصله شرکت تو این جلسه ها را نداشتم. خواهران شاه غرور خاصی داشتن. هیچ وقت نمیتونستن خودشون را از بند گذشته رها کنن. علیرغم تمام برابری ظاهری با مردان، اشرف و شمس هنوز هم دختران رضاشاه مستبدی بودند که تا هنگام ازدواجشون اونا رو به اطاعت از خودشون مجبور میکرد. اشرف علیرغم همه شایعات فرزند نورچشمی والدینش به حساب نمی اومد و رضاشاه شمس رو بیشتر دوست داشت و گاهی محبت پدرانش رو به او عنایت میکرد. ثریا در کتاب خاطراتش نوشته اشرف به دلایلی از جمله ازدواج اجباری که به صلاح دید پدرش اتفاق افتاد و تبعیضی که همیشه بین او و شمس قائل بودن باعث شد که بعد از تبعید رضاشاه اشرف همه‌کاره دربار بشه و به جبران تحقیرهای گذشته در نقش بانوی شماره 1 تالارهای دربار قدرت نمایی کنه. شمس که در زمان تبعید رضاشاه به همراه او در مصر به سر می برد، بعد از بازگشت به تهران با تمام قدرت مبارزه برای کنار زدن اشرف و مجدد دست پیدا کردن به مقام اول رو شروع کرد. برای رسیدن به همین هدف بود که به خیال خودش من رو به دربار آورد، ولی من آلت دست اون نشدم و در حقیقت اشرف رو به اون ترجیح میدادم. با وجود اینکه بقیه معتقد بودن اشرف روباه خوشخط و خالی است که دائما به توطئه چینی علیه من مشغوله، اما من از همون اول با اشرف راحت‌تر کنار اومدم و با او تفاهم بیشتری نسبت به شمس داشتم. در اولین تابستانی که در سعدآباد اقامت داشتم، رقابت بین این دو خواهر به نقطه‌ای رسید که اگر شمس باخبر میشد که اشرف به دیدن ما آمده قهر میکرد و تا مدت‌ها به دیدن ما نمی اومد. همیشه در حال ایفای نقش بانوی مظلوم و معصوم دربار بود. اما اشرف بدون توقع به دیدار ما می اومد و پشت سر هم به افتخار ما مهمانی میداد. البته لازمه که بگم هیچ موقع بین من و اشرف کدورتی پیش نیومده بود و این رو هم حس می کردم که هم اشرف و هم شمس کاملاً به من حسادت دارم. اما در حقیقت شمس خواهان محبت و پشتیبانی من بود و اشرف خواستار موقعیت و مقام من. اما اشرف بسیار باهوشتر از این بود که به صورت علنی علیه من حرفی بزنه یا مخالفتی بکنه. علاوه بر اون محمد رضا رو هم خیلی دوست داشت و به خودش اجازه نمیداد که حتی مخفیانه علیه ما توطئه بچینه.
زمانی که من ملکه ایران بودم به نحوی با هم دوست شدیم. ثریا در جایی دیگه در کتاب خاطراتش از علیرضا تنها برادر تنی شاه میگه. علیرضا تنها برادر تنی شاه بود که در کودکی با شاه برای تحصیل در کالج به سوئیس رفته بودند. علیرضا قبل از بازگشت به ایران در پاریس با یک بیوه لهستانی ازدواج کرد و از او صاحب پسری شد که اسمش رو علی پاتریک گذاشتند. اما بعد از یه مدتی بدون زن و فرزندش به ایران برگشت و تنها زندگی کرد. علیرضا از زنبارگی و عیش و نوش خوشش نمی اومد، سر و ساده زندگی می کرد و به نظر می اومد از اینکه شاه برای این برادر تنی خود امتیازی بیشتر از برادران دیگرش قائل نیست به شدت رنج می برد. شایعاتی در مورد علیرضا بر سر زبون‌ها افتاده بود. این شایعات در حدی بود که میگفتند عده‌ای از مخالفان شاه توطئه کردند علیرضا جانشین شاه بشه. اما واقعیت این بود که علیرضا کوچکترین علاقه‌ای به شاه شدن و مسائل سیاسی نداشت و تنها تفریح مورد علاقه‌اش شکار بود. وزیر دربار حسین اعلی از یاران وفادار شاه به حساب می اومد و هر وقت ایران در وضعیتی گرفتار می شد که هیچ کس حاضر به نخست وزیر شدن نبود، اون رو به صورت موقت در صندلی رئیس دولت می نشوندن و این سبب تعجب همه بود. اعلی از زنش بیشتر از هر شخص دیگه‌ای حرف شنوی داشت. این زن که هرگز با من روبرو نشده بود، به خون من تشنه بود، چون قبل از اینکه من به دربار ایران بیام، این زن و شوهر همه کار کردن که شاه با دختر اونا ازدواج کنه. دشمن دیگه‌ای که زندگی رو از همون روزای اول ازدواج برای من تلخ کرده بود، مردی بود سوئیسی به اسم ارنست پرون. این مرد رو از مرموزترین افراد ایران می‌نامند. اگرچه این مقایسه اغراق‌آمیز به نظر می اومد، اما تردید ندارم که ارنست پرون از نفوذی حیرت‌آور در دربار ایران برخوردار بود. تا اونجا که من تونستم کشف کنم، پرون در دوران تحصیل شاه در سوئیس باغبان کالجی بود که شاه اونجا درس می‌خوند و بعد از اینکه شاه درسش تمام شد و به ایران برگشت، دستور داد که اون رو هم با خودش به دربار بیارن. علیرغم اصل و نسب و گذشته ساده‌اش، مهمترین مشاور شاه به شمار می‌رفت و عادت داشت هر روز صبح برای گفتگو به اتاق شاه بره. پرون سعی می‌کرد از جزئیات روابط خصوصی ما با خبر بشه و در مورد روابط زناشویی من و شاه مرتب از من سوال می‌پرسید. جالب اینجاست که من تنها قربانی اون نبودم. او توی دعوا انداختن بین خواهران شاه هم سابقه طولانی داشت. او در سال 1961 فوت کرد و به این ترتیب تمام اسرارش رو هم با خود به گور برد. در بیان اوضاع دربار سلطنتی ایران همین رو بگم که حتی من به عنوان ملکه کشور و همسر پادشاه نتونستم از کار این باغبان سابق سوئیسی و دوست شفیق شاه سر در بیارم. وقتی که اولین بار بعد از ازدواجمون به سوئیس برای دیدن مادرم رفتم، در آغوش او گریه کردم. مادرم وحشت زده پرسید چه اتفاقی افتاده؟ چرا اینقدر لاغر و رنگ پریده شده ای؟ بیچاره از حال و روز من در دربار ایران خبر نداشت. من همیشه نامه‌ها رو فقط چند خطی حرفای معمولی می‌نوشتم، چون مطمئن بودم نامه‌ها باز میشه و کنترل میشه بعد از ایران خارج میشه. اما الان پیش مادرم بودم و میتونستم باهاش درد و دل کنم. چون اون مثل من از ملکه بودن تصوری نداشت، فقط من رو دلداری میداد. توی اون چند روز اقامتم در سوئیس فقط هوای پاک کوهستان رو تنفس میکردم و سر حال میشدم. اما اون روزها بسیار خوشبخت بودم، چون اصلاً تصوری از روزهای سیاه زندگیم در آینده نداشتم. شما هم نظر خودتون رو در مورد ملکه دوم ایران، ثریا اسفندیاری، برای ما توی کامنت ها بنویسید.